این حادثه راهپیمایی رو شکر کنید. شکرش از جمله به این است که اون روحیات را، اون حالات را که در این 2-3 روزی که مشغول راهپیمایی هستید اونجا مشاهده کردید یا احساس کردید، اون روحیات رو در خودتون نگه دارید. اون برادری را، اون مهربانی را، اون توجه به ولایت را، اون آماده شدن بدن برای تعب کشیدن را، اون ترجیح دادن زحمت کشیدن و عرق ریختن و راه رفتن و بر راحتی و تنبلی را، ایناست دیگه. در همه امور زندگی باید اینو دنبال کنید. این میشه شکر.